جواب تمام نشده. حکمتش این بود که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم علیاذ بالله نه به خاطر شهوت، نه به خاطر هوای نفس ازدواج میکرد، نه به خاطر اینکه اولاددار بشه ازدواج میکرد، چون اصلا این زنها هیچ کدومش صاحب اولاد نشد. و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم سنش هم بلند بود. وقتی که مدینه رسیدن سن حضرت 53 سال بود و در اون زمانی که جوان بود فقط یک زن داشت. در اون زمانی که پیر بود خب بله این زنها رو گرفت. به خاطر چی؟ به خاطر این بود برادر عزیز من که نظام عربی، نظام جاهلی، نظام قبایل بود. همون کاری را که امروز در عالم دولت ها انجام میده، حکومت ها انجام میده. حکومت فرانسه هست، حکومت لندن هست، حکومت آلمان هست، حکومت امریکا هست، حکومت عربستان، مصر، اینها حکومت ها هست. همین کارهایی که اختیارات دست حکومت هاست در اون زمان دست سران قبایل بود و دست قبایل بود. نظام قبایل و اشایر بود. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از قبایل مختلف زن میگرفت و با اونها ازدواج میکرد، نه به خاطر اینکه اولاد دار بشه، اولاد دار نشد، نه به خاطر اینکه شهوت، الیاذ بالله، اجل از این مقامش بلندتره. صبر کن، حرف نزن دیگه وسط حرف من. جان من میرسم به شما حوصله بکنید. به خاطر اینکه آقا صبر کن، آقا صبر کن، حرف من تمام بشه. چقدر انسانی هستین شما؟ صبر کن یک لحظه، حرف من تمام بشه. چند بار وسط حرفم پرید، این بار وسط حرفم بپری قطعت میکنم. وسط حرفم دیگه صحبت نکن. به خاطر این زن میگرفت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از این قبایل که اینها دشمنیشان کم بشه با مسلمان ها. مسلمان ها عددشان خیلی کم بودن و مسلمان ها همیشه در حال محاصره بودن و این قبایل بیرحم و آدم کش بودن. وقتی که از اینا دختر میگرفت با اینا ازدواج میکرد، این دوستی بود و این علامت برگ سبز بود و به مثابه این بود که ما و شما حلیف هم هستیم. و در روحیات عرب امروز هم همینه که وقتی از شما جای ازدواج، حتی در افغانستان هم همینه، خیلی جاها همینه، وقتی که شما با یک مردم دختر میگیرید دیگر یکی از اونها میشید، دیگر اونها با شما دشمنی نمیکنن بلکه شما حمایت میکنن، از شما دفاع میکنن به عنوان داماد خود، به عنوان برادر خود. علتش این بود، به خاطر که دشمنی قبایل عرب کم بشه. از هر قبیله، از هر عشیره رسول خدا صلی الله علیه و سلم زن میگرفت. به این خاطر بود که عدد زنهایش خیلی زیاد بود. بفرمایید الله چی فرمایش داره؟ خب به ارتباط همون جواب قبلیتون که گفتن حضرت ابوبکر به گفته شما نه یکی از امیرای عرب بودن و نه کاری بودن دیگه، طبعا اگر رسول الله صلی الله علیه و هدفشون اون چیزی که شما فرمودین بوده دیگه نباید دختر حضرت ابوبکر. من نگفتم لازم نیست که اون دختری را که شما میگیرید حتما باید رئیس قبیله باشه، دختر رئیس قبیله باشه. همین که از فلان قبیله شما دختر گرفتید چون نظام قبیله‌ای هست، وقتی از یک قبیله گرفتید دیگر نمیگم که همه قبیله دوست شما میشه، نه، از دشمنی قبیله کم میشه دیگه. اونقدر اون قبیله، اون عشیره با شما اونقدر دشمنی نمیکنه که در سابق میکرد. خیلی از اون مردم میگه دیگه حالا از ما دختر گرفته، پسر عموی ما رو گرفته، دختر عموی ما رو گرفته، مثلا فلان دختر خاله ما رو گرفته، لذا ما دیگه دشمنی نمیکنیم. لذا از دشمنی اونها کم میشد. لازم نیست که حتما دختر رئیس قبیله باشه.